سلام، عادل اکبری هستم. تو این ویدیو آموزشی قراره که سنباده دستی درست کنیم. دیگه دستمون هم خسته نشه انقدر سنباده بخوایم بکشیم و اینکه اون حرارت سنباده زدن هم به دستمون زیاد منتقل نشه. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو، کانال رو حتما سابسکرایب کنید، عضو کانال بشید، زنگوله کنارش رو بزنید که از ویدیو جدید با خبر بشید. لایک و کامنت یادتون نره. خب یه دونه چوب انتخاب میکنیم تقریبا مکعب مستطیل باشه. 4 تا گیره کوچیک بعد استفاده کنید. گیره بزرگ هم میتونید استفاده کنید 2 تا، ولی احتمال داره دستتون رو اذیت کنه. زمانی که بخواید اینو پیچش کنین به اون چوب، احتمال اینکه دستتون اذیت بشه زیاده. از گیره کوچیک‌تر اگه استفاده کنید بهتره. اینجا دیگه من زیاد صحبت نمی کنم، شما خودتون تا آخر ویدیو رو ببینید، قشنگ مشخصه که چیکار میکنم. هر سوالی هم که داشتین زیر همین ویدیو کامنت بذارید، من سریعا پاسخ سوال شما رو خواهم داد. پس لایک و کامنت یادتون نره.